Hello dear students, how are you? I hope you are doing great. Welcome to our channel English with شمس رحمان صافی. سلام دوستان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید. خوش آمدید به چانلمان English with شمس رحمان صافی. دوستان عزیز، ما در ویدیوی قبلی ایمان درباره Object Pronouns یا ضمایر فاعلی صحبت کردیم و در این ویدیو ما Object Pronouns یا ضمایر مفعولی را می‌آموزیم. پس اگر میخواین که تمام اقسام ضمایر را بیاموزید، چنل ما را سابسکرایب کنین، چون ما در ویدیوهای بعدی درباره اقسام ضمایر با جزئیات کامل صحبت خواهیم کرد. پس بیاین که درس امروز آغاز کنیم. خب قبل از این که ما درباره Object Pronouns یا ضمایر مفعولی صحبت کنیم، باید ایره بدانیم که Object یا مفعول چیست. Object مفعول. It is a noun, pronoun or noun phrase that receives the action of a verb. در لسان انگلیسی object یا مفعول میتونه یک noun، میتونه یک pronoun یا میتونه یک noun phrase باشه که معمولاً گیرنده یک عمل است. پس در لسان انگلیسی که میگیم object یا مفعول، این میتونه یک noun، میتونه یک pronoun یا میتونه یک noun phrase باشه که گیرنده یک عمل در یک جمله است. یا به طور ساده میتونیم بگوییم Object is the receiver of an action. Object یا مفعول گیرنده یک عمل است. به طور مثال I called Ali. من به علی زنگ زدم. خب در این مثال I subject یا فاعل است. Called یک verb است. I من. Call زنگ زدن. I called من زنگ زدم. به کی زنگ زدم؟ علی. در اینجا گیرنده عمل کی است؟ علی است. I called Ali. پس علی در این جمله object یا مفعول میشه، چون در اینجا من عمل انجام دادم، عمل زنگ زدن است و گیرنده عمل در اینجا که شد، گیرنده عمل علی است. ما گفتیم که object یا فاعل میتونه یک noun، میتونه یک pronoun یا میتونه یک noun phrase باشه که گیرنده یک عمل در یک جمله است. پس در اینجا من عمل انجام دادم، عمل همچنان زنگ زدن است و کی گیرنده شد در این جمله عمل را؟ عمل را علی گیرنده میشه. پس علی یک object می باشه، چون علی در اینجا گیرنده عمل میشه. و ما گفتیم که object is the receiver of an action. object یا مفعول گیرنده یک عمل در یک جمله است. یا مثال دیگه She eats an apple. خب در این جمله she یک subject است، eats یک verb است، an apple یک object یا یک مفعول است. چون در اینجا she عمل انجام میده، عمل چی است؟ eating خوردن. و کی گیرنده میشه و چی گیرنده میشه در اینجا عمله؟ an apple. an apple در اینجا یک object است، چون در اینجا an apple گیرنده عمل میشه. خب به طور خلاصه میتونیم بگوییم که در لسان انگلیسی object میتونه یک noun، میتونه یک pronoun یا میتونه یک noun phrase باشه که گیرنده یک عمل در یک جمله میشه. خب ما در لسان انگلیسی دو نوع object داریم، direct object و indirect object. بیاین که درباره direct object یا هم مفعول مستقیم صحبت کنیم. direct object مفعول مستقیم. It directly receives the action of the verb in a sentence. در لسان انگلیسی direct object یا مفعول مستقیم به طور مستقیم گیرنده یک عمل در یک جمله میشه. به این منظور که ما direct object یا مفعول مستقیمه بعد از verb استفاده میکنیم و این به طور مستقیم گیرنده یک عمل میشه. یا میتونیم بگوییم It answers the questions what and whom after the verb. به خاطر داشته باشین که direct object یا مفعول مستقیم میتونه سوالات چون what و whom را بعد از فعل جواب بده. یعنی direct object مفعول مستقیم سوالات چون what و whom را بعد از فعل جواب میده. به طور مثال The students did their homework. شاگردان کار خانگی خود را انجام دادند. خب در این جمله their homework direct object یا مفعول مستقیم من می باشه، چون در اینجا direct object به طور مستقیم گیرنده عمل شده. their homework direct object یا مفعول مستقیم من است که به طور مستقیم گیرنده عمل شده و در اینجا سوال what جواب میده. What did the students do? The students did their homework. شاگردان چی کار را انجام دادن؟ شاگردان کار خانگی خود را انجام دادن. ما گفتیم که direct object یا مفعول مستقیم به طور مستقیم گیرنده یک عمل در یک جمله میشه و همچنان میتونه سوالات چون what و whom جواب بده. در اینجا
their homework direct object ماست یا مفعول مستقیم ماست و میتونه سوال what جواب بده. یا در مثال بعدی میتونه بگیم I helped نازیه. خب در این جمله نازیه direct object یا مفعول مستقیم ماست چون نازیه میتونه سوال whom جواب بده. Whom did I help? I helped نازیه. نازیه در نخست به طور مستقیم گیرنده عمل میشه و میتونه در اینجا سوال whom جواب بده. Whom did I help? من کی را کمک کردم؟ I helped نازیه. من نازیه را کمک کردم. I فاعل است، helped verb است و نازیه در اینجا direct object یا مفعول مستقیم ما است. یا میگیم He bought a pen. او یک قلم خرید. در اینجا he subject است، bought یک verb است، a pen direct object است. چطور ای میتونه a pen چطور میتونه یک direct object شود؟ a pen در نخست ای به طور مستقیم گیرنده یک عمل است. به طور مستقیم گیرنده عمل میشه چون بعد از ورب bought استفاده شده و میتونه سوال what جواب بده. What did he buy? او چی خرید؟ a pen. a pen در اینجا direct object یا هم مفعول مستقیم است. خب میتونیم بگوییم که direct object به طور مستقیم گیرنده عمل میشه و میتونه سوالات چون what و whom جواب بده. پس حالا بیاین که بدانیم indirect object یا مفعول غیر مستقیم چیست. indirect object مفعول غیر مستقیم. It indirectly receives the action of a verb in a sentence. indirect object یا مفعول غیر مستقیم به طور غیر مستقیم گیرنده یک عمل در یک جمله میشه. یا میتونیم بگیم It answers the questions to or for what and to or for whom after the verb. و indirect object یا مفعول غیر مستقیم میتونه سوالات to or for what and to or for whom جواب بده. To or for what برای چی؟ To or for whom برای کی؟ معمولا indirect object بعد از direct object در یک جمله قرار میگیره و سوالات to or for what and to or for whom بعد از verb جواب میده. به طور مثال She gave a book to me. او به من یک کتاب داد. خب در اینجا subject یا فاعل ما she می باشه، verb ما gave است. A book direct object یا مفعول مستقیم است. A book direct object. To me به من در اینجا me indirect object یا مفعول غیر مستقیم است. ما گفتیم که indirect object مفعول غیر مستقیم میتونه سوال to or for what and to or for whom جواب بده. در اینجا میتونه سوال to whom جواب بده. She gave a book to me. او به من یک کتاب داد. To whom به کی؟ To me. Me در اینجا چی است؟ indirect object یا مفعول غیر مستقیم است. مثال دوم She bought a gift for her sister. او برای خواهر خود یک تحفه خرید. در این جمله she یک subject یک فاعل است. bought یک verb یک فعل است. A gift در اینجا direct object یا مفعول مستقیم مان است. For یک preposition است. Her sister در اینجا indirect object یا مفعول غیر مستقیم میشه. چون در اینجا her sister به طور غیر مستقیم گیرنده عمل میشه و her sister میتونه سوال for whom جواب بده. ما گفتیم که indirect object به طور غیر مستقیم گیرنده یک عمل در یک جمله میشه و میتونه سوالاتی چون to or for what یا to or for whom جواب بده. در اینجا she bought a gift for her sister. او برای خواهر خود یک تحفه خرید. در اینجا a gift direct object است. her sister indirect object است. چون her sister به طور غیر مستقیم گیرنده عمل میشه و میتونه سوال for whom جواب بده. برای کی؟ برای خواهر خود. مثال سوم She added salt to the soup. خب در اینجا she subject یا فاعل است. added یک verb یا یک فعل است. salt در اینجا direct object است. to preposition. the soup indirect object است. چون the soup به طور غیر مستقیم گیرنده عمل در جمله میشه و همچنان میتونه سوال to what جواب بده. She added salt to the soup. To what? To the soup. To what? To the soup. The soup در اینجا indirect object است. خب به طور خلاصه میتونیم بگوییم که indirect object یا مفعول غیر مستقیم در لسان انگلیسی به طور غیر مستقیم گیرنده یک عمل در یک جمله میشه. یا میتونه سوالات چون
to or for what یا to or for whom بعد از فعل جواب بده. خب حالا بیاین که بیاموزیم چطور میتونیم ما prepositions to and for با indirect object در یک جمله به طور درست استفاده کنیم. برای استفاده کردن to و for با indirect object ما دو structure یا دو ساختار داریم. structure رسمی داریم و structure غیر رسمی داریم. بیاین که با structure رسمی آغاز کنیم. formal structure ساختار رسمی. subject plus verb plus direct object plus to or for plus indirect object. و خاطر داشته باشین که در formal structure ما prepositions یا حروف اضافه to و for استفاده میکنیم. در اینجا ما میتونیم to و for استفاده کنیم و در نخست ما direct object میگذاریم، بعدش to یا for استفاده میکنیم و بعدش indirect object استفاده میکنیم. خب در کجا ما to و در کجا for استفاده میکنیم؟ ما میتونیم این دو prepositions یا حروف اضافه را مطابق به فعل استفاده کنیم. بعضی از افعال وجود دارن که ما با اونا فقط preposition to استفاده میکنیم، اما بعضی از افعال وجود دارن که ما فقط for با آنها استفاده میکنیم. خب در اینجا ما یک لیست از افعال میخوانیم که با to استفاده میشن و یک لیست از افعال میخوانیم که با for استفاده میشن. اما قبل از او باید بدانیم که چطور میتونیم to و for در formal و informal structures به طور درست استفاده کنیم. در formal structure در ساختار رسمی ما میتونیم که direct object بگذاریم، بعدش to و for بگذاریم، بعدش indirect object بگذاریم. در structure informal یا هم در informal structure در ساختار غیر رسمی ما در اینجا to و for delete میکنیم. میگیم subject plus verb plus indirect object plus direct object. ما میتونیم to و for از بین ببریم و همچنان مکانهای direct و indirect object تغییر بدیم. و خاطر داشته باشین که در ساختار غیر رسمی informal structure to و for prepositions یا حروف اضافه to و for استفاده نمیشن. اینا را ما delete میکنیم و جاهای direct object و indirect object همچنان تبدیل میکنیم. در نخست ما indirect object میگذاریم و بعدش direct object میگذاریم، در حالی که در formal structure در نخست ما direct object میگذاریم، باز to و for میگذاریم، بعدش indirect object میگذاریم. در اینجا to و for از بین میبریم، بعدش در نخست indirect object میگذاریم و بعدش هم میتونیم direct object در جمله استفاده کنیم. به طور مثال he gave some money to his friend. خب در این جمله he یک subject یا یک فاعل است. verb ما gave است، بعدش some money. some money در اینجا direct object یا مفعول مستقیم است، چون به طور مستقیم بعد از فعل قرار گرفته و به طور مستقیم گیرنده یک عمل میشه. to در اینجا preposition ماست. to preposition ماست چون ای در این structure رسمی یا ساختار رسمی است و در ساختار رسمی ما میتونیم to و for استفاده کنیم. he gave some money to his friend. خب his friend در اینجا indirect object میشه. his friend در اینجا indirect object است. در اینجا ما preposition to استفاده کردیم چون با فعل gave ما همیشه میتونیم preposition to استفاده کنیم و ای ساختار رسمی است. he gave some money to his friend. او کم پیسه یا کم پول به دوست خود داد. در اینجا he subject gave verb ما میشه، some money direct object میشه و to preposition میشه، his friend indirect object میشه. ما همین جمله را در informal structure میتونیم بگیم he gave his friend some money. ببین در این مثال ما preposition to را delete کردیم و همچنان مکانهای direct object و indirect object را تبدیل کردیم. میگیم he gave his friend some money. در اینجا در نخست ما his friend استفاده کردیم، بعدش some money. his friend indirect object است و some money در اینجا direct object است. ما مکانهایش تغییر دادیم و preposition to را delete کردیم. به خاطر چی؟ به خاطر که در informal structure ما prepositions to و for استفاده نمی کنیم و مکانهای direct object و indirect object همچنان میتونیم تبدیل کنیم. یا در مثال بعدی میگیم I sent a ball to خلیل. خب در این مثال I subject یا فاعل است. sent یک verb است. a ball direct object یا هم مفعول مستقیم است.
و در اینجا preposition حرف اضافه ما to می باشه و indirect object یا مفعول غیر مستقیم ما در اینجا خلیل میشه. خب در اینجا ما formal structure استفاده کردیم. در نخست direct object گذاشتیم، above direct object است، بعدش preposition to را گذاشتیم و بعدش در اینجا indirect object که indirect object ما در اینجا خلیل است را گذاشتیم. در این structure ما preposition to را استفاده کردیم چون با فعل send ما همیشه میتونیم با indirect object preposition یا حرف اضافه to را استفاده کنیم و در informal structure یا هم ساختار غیر رسمی ما میتونیم بگوییم I send خلیل a ball. در اینجا I subject یا فاعل است، send یک verb ماست، خلیل در اینجا indirect object است و a ball در اینجا direct object است. ما preposition to را از بین بردیم و مکانهای indirect object و direct object را تبدیل کردیم. به خاطر داشته باشین که I send a ball to خلیل و I send خلیل a ball هر دویش یک معنی میده. ما میتونیم formal structureش استفاده کنیم یا میتونیم informal structureش استفاده کنیم. در informal structure ما مکانهای direct object و indirect object را تبدیل میکنیم و میتونیم prepositions to and for را از بین ببریم. مثال بعدی They bought a cake for you. خب they یک subject یک فاعل است، bought یک verb است، a cake direct object است. در اینجا a cake یک direct object یا مفعول مستقیم است و preposition ما در اینجا for است. for you در اینجا indirect object است. you در اینجا میتونه indirect object باشه. preposition ما for است چون با فعل by ما میتونیم for را چی کنیم؟ استفاده کنیم. در informal structure یا ساختار غیر رسمی ما میتونیم بگوییم subject plus verb plus indirect object plus direct object. پس میگیم they bought you a cake. they bought you a cake. در اینجا they subject است، bought یک verb است، you indirect object است. ببینید در اینجا indirect object است و a cake در اینجا direct object است چون ما preposition for را از بین بردیم و مکانهای اینا را تغییر دادیم. یعنی به عوض indirect object ما direct object را گذاشتیم، به عوض direct object ما indirect object را گذاشتیم. هر دو جمله یک معنی میده. ما میتونیم formal structure استفاده کنیم یا میتونیم informal structure استفاده کنیم. گفتیم they bought a cake for you. آنها برای تو یک کیک خریدند یا they bought you a cake. آنها برای تو یک کیک خریدند. معنای هر دو جمله یکسان است. خب به خاطر داشته باشین که ما نه تنها prepositions to و for را میتونیم با indirect object استفاده کنیم بلکه بعضی از prepositions حروف اضافه دیگه همچنان وجود داره که ما میتونیم با indirect object یا مفعول غیر مستقیم استفاده کنیم که عبارتند از with, from, by و بعضی از prepositions یا حروف های اضافه دیگر. به طور مثال She shared her sandwich with me. خب در این مثال she یک subject یک فاعل است، shared یک verb است، her sandwich در اینجا direct object است و with یک preposition است. در اینجا ما preposition with استفاده کردیم. me یک indirect object است در اینجا. پس ما میتونیم که preposition with همچنان استفاده کنیم. یا میگیم الهام borrowed a book from Ali. در اینجا الهام یک فعل یک subject یک فاعل است، borrowed یک فعل ماست و a book direct object، علی indirect object و preposition یا حرف اضافه ما میتونه from باشه. یا میگیم he sent a message by email. he subject sent verb a message direct object email indirect object و preposition یا حرف اضافه ما در اینجا by است. پس به خاطر داشته باشین که ما میتونیم direct object و indirect object در یک جمله به دو طریقه استفاده کنیم، با ساختار رسمی و با ساختار غیر رسمی. در ساختار رسمی ما میتونیم prepositions یا حروف اضافه to و for ذکر کنیم و در informal structure ما prepositions to و for میتونیم از بین ببریم و مکانهای direct object و indirect object همچنان تغییر بدیم. حالا بیاین بعضی از افعال را بیاموزیم که میتونیم با آنها preposition to استفاده کنیم و بعضی از افعالی که میتونیم با آنها preposition for استفاده کنیم. خب قسمی که گفتیم ما بعضی از verbs یا افعال داریم در لسان انگلیسی که با اونا ما میتونیم preposition to استفاده کنیم. بعضی از افعال هم وجود داره که ما میتونیم با اونا preposition for استفاده کنیم. خب در نخست بیاین
درباره فعل های صحبت کنیم که ما میتونیم با اونا preposition to استفاده کنیم. در indirect object. این افعال عبارتند از give, lend, offer, read, show, write, pass, promise, sell, send, tell, etc. و خاطر داشته باشین که با این افعال ما همیشه باید preposition یا حرف اضافه to را با indirect object استفاده کنیم و با افعال چون bring, cook, get, prepare, leave, save, buy, find, make, reserve, choose, etc. و با این افعال ما میتونیم preposition یا حرف اضافه for استفاده کنیم. به طور مثال میتونیم بگیم He wrote a letter to his teacher. او با استاد خود یک نامه نوشت. خب در اینجا he subject یا فاعل ماست. ورب ما در اینجا wrote است که شکل دومی write می باشه. در اینجا direct object ما a letter است و indirect object ما his teacher است. در اینجا preposition to را ما استفاده کردیم چون گفتیم با ای افعال ما میتونیم preposition to را استفاده کنیم و در اینجا فعل ما wrote حالت دوم write است، حالت گذشته write است، ما باید preposition to را استفاده کنیم چون اگر preposition for را استفاده کنیم جمله ما درست نمی باشه. از نگاه گرامر جمله ما غلط می باشه. ما نمیتونیم بگوییم He wrote a letter for his teacher. ای باید باشه He wrote a letter to his teacher. یا میگیم She made a cake for her sister. خب در اینجا she subject یا فاعل است. ورب ما در اینجا made است. A cake direct object است. Her sister indirect object است. و preposition که ما در اینجا استفاده کردیم for است. چون گفتیم که با ای افعال ما میتونیم preposition for استفاده کنیم و در اینجا made حالت دوم make است. ما میگیم she made a cake for her sister. ما در اینجا preposition for به خاطر که فعل ما made است حالت دوم make ما استفاده کردیم و اگر بگوییم she made a cake to her sister با جمله ما از نگاه گرامر اشتباه باشه. پس با ای افعال ما باید همیشه preposition to استفاده کنیم و با ای افعال ما همیشه باید preposition for در indirect object یا هم در مفعول غیر مستقیم باید استفاده کنیم. حالا بیاین بیاموزیم که object pronouns یا ضمایر مفعولی کدام ها هستند و چطور میتونیم اینها را در لسان انگلیسی در یک جمله استفاده کنیم. Object pronouns ضمایر مفعولی They are used instead of an object in a sentence. در لسان انگلیسی object pronouns یا ضمایر مفعولی بجای اسم object در یک جمله استفاده میشن. ما میتونیم object pronouns ضمایر مفعولی را بجای object یا مفعول در یک جمله استفاده کنیم. خب object یا مفعول چیست؟ ما تمام جزئیات درباره object یا مفعول خواندیم. حالا به طور خلاصه میتونیم بگوییم که object pronouns یا ضمایر مفعولی همیشه بجای اسم object یا مفعول در یک جمله استفاده میشن. به طور مثال He bought a book. در این جمله he یک subject یک فاعل است. bought یک فعل است، یک ورب است. A book در اینجا یک object است. حالا ما میخواهیم که object pronoun یا ضمیرش را پیدا کنیم و به جای اسمش استفاده کنیم. میتونیم بگوییم He bought it. در اینجا it یک object pronoun است و به جای اسم a book استفاده شده. He bought a book object. He bought it object pronoun. مثال بعدی I love my parents. در این مثال I یک فاعل یک سابجکت است. love یک ورب است. my parents میتونه object یا مفعول شود. حالا ما میخواهیم که object pronoun یا ضمیر مفعولیش استفاده کنیم. ما میتونیم بگیم I love them. خب در اینجا object pronoun ما them است و به جای اسم my parents در جمله استفاده شده. چون گفتیم که they are used instead of an object in a sentence. ما object pronouns یا ضمایر مفعولی را به جای اسم یک مفعول یا object در یک جمله استفاده میکنیم. یا میگیم she called ولی. she subject called verb ولی یک object است. حالا میخواهیم که به جای object pronoun استفاده کنیم. میتونیم بگوییم she called him.
در اینجا هم یک object pronoun است که به جای اسم ولی که یک object یا مفعول است در جمله استفاده شده. پس به خاطر داشته باشین که object pronouns ضمایر مفعولی همیشه به جای اسم object فاعل در یک جمله استفاده میشن. امی object pronouns یا ضمایر مفعولی عبارتند از him, her, it, me, you, us, them. خب زمانی که میگیم he, she, it, I, you, we, they، اینا رو میگن subject pronouns و ما در ویدیوی قبلی درباره subject pronouns یا هم ضمایر فاعلی صحبت کردیم و تمامش با جزئیات کامل آموختیم. زمانی که میگیم him, her, it, me, you, us, them، اینا رو میگن object pronouns و این object pronouns همیشه به جای اسم object در یک جمله استفاده میشه. اگر subject آن he باشه شما میتونید object pronoun هم استفاده کنید. he, him. اگر she باشه میتونید her استفاده کنید. she, her. اگر it باشه شما میتونید پس دوباره it استفاده کنید چون it میتونه subject pronoun باشه، it میتونه object pronoun باشه. I, me. You, you. We, us. They, them. به خاطر داشته باشین که ما همیشه در ابتدای یک جمله میتونیم subject pronouns استفاده کنیم و در اخیر یک جمله میتونیم object pronouns استفاده کنیم. اگر میخواین برای او بچه یا او مذکر استفاده کنین میتونین هم استفاده کنین. برای او مؤنث her، برای او حیوان یا بیجان it، برای من me، برای شما you، us برای ما، them برای آنها. خب اینا subject pronouns شدن، قبل از verb استفاده میشن. اینا object pronouns شدن، اینا بعد از verb به جای اسم object در یک جمله استفاده میشن. حالا بیاین یک اکسرسایز یا تمرین کار کنیم تا object pronouns ضمایر مفعولی را به طور کامل بیاموزیم و بدانیم که چطور میتونیم object pronouns ضمایر مفعولی را در یک جمله استفاده کنیم. خب در این اکسرسایز، در این تمرین، اولین جمله ما است John helped ولی. در اینجا John subject یا فاعل است، helped یک verb است، ولی یک object است. حالا میخواهیم که object pronoun یا ضمیر مفعولیش استفاده کنیم. ما گفتیم که هر زمانی که object یا مفعول ما یک شخص، یک پسر باشه، مذکر باشه، ما میتونیم هم برش استفاده کنیم. پس John helped ولی object، میتونیم بگیم John helped him. در اینجا هم object pronoun است که به جای اسم ولی در جمله استفاده شده و از تکرار اسمش جلوگیری میکنه. John helped ولی. John helped him. جمله بعدی I saw my friends. I subject یا فاعل است. saw verb است. My friends object است. خب میتونید فکر کنید که ما در اینجا کدام object pronoun استفاده میکنیم؟ ما میتونیم در اینجا object pronoun them استفاده کنیم. Them. I saw them. چون my friends آنها هستند. My friends آنها. They them. They subject pronoun. Them object pronoun. پس my friends they object pronounش them میشه. I saw my friends. I saw them. She eats an apple. خب she subject یا فاعل است، eats یک verb است، an apple object یا مفعول است و object pronounش میشه بله it. object pronounش it است چون an apple یک شی است و به شی it استفاده میکنیم. object pronounش همچنان میشه it. مثال بعدی They taught Ali and Ahmad. They subject، taught verb، Ali and Ahmad object یا مفعول ماست. خب علی and احمد they میشه و object pronoun باید them باشه. They taught them. در اینجا them object pronoun ماست و در جمله اخیر میتونیم بگیم We are talking. They are listening to. We are talking. ما در حال صحبت کردن هستیم. We are talking. They are listening to. We object pronounش میشه us. They're listening to us. We are talking. They're listening to us. خب him, them, it, them و us اینا در لسان انگلیسی
Object Pronouns ضمایر مفعولی هستند و در جمله به جای اسم مفعول در جملات استفاده میشن. این هم ویدیومان درباره Object Pronouns ضمایر مفعولی. ما در ویدیوهای بعدی ایمان درباره اقسام دیگر پروناونز یا ضمایر صحبت خواهیم کرد. اگر کدام سوال در بخش Parts of Speech یا هم اجزای کلام دارین، شما میتونین سوالتان در بخش کامنت بر ما بگذارین. ما به زودترین فرصت میتونیم سوال شما در یکی از ویدیوها پاسخ بدیم. پس این هم پایان این ویدیو، پایان درسمان درباره Object Pronouns ضمایر مفعولی. امید است که از این درس چیزی یاد گرفته باشین. تا درس بعدی، الله حافظ.